وقتا ما بافت برزیلی یا مکزیکی رو انجام میدیم که از نتیجه کار راضی نیستیم و کیفیت کار اونجوری که باید باشه نمیشه. خب دلیلش خیلی ساده است. برای انجام یک باکس برید عالی و درجه 1 علاوه بر سر انداختن و حالا فیکس هایی که بهتون آموزش دادم، باید یک سری تمیزکاری ها، ظریفکاری ها و نکاتی رو بلد باشید که توی این ویدیو قراره به طور کامل بهتون توضیح بدم. خیلیاتون تصور میکنید تمام بافت مکزیکی یا برزیلی همون سر انداختن و فیکس انتهای کاره، اما اصلا اینطوری نیست. برای اینکه باکس برید عالی و درجه 1 داشته باشید، علاوه بر این 2 تا نکته شما باید تمیزکاری و تمیزبافی رو هم بلد باشید، مثل قفل دست‌های درست و اصولی، روش‌های پنهان کردن موهای مشتری زیر موهای الیاف و تمیزکاری‌هایی که انتهای بافت باید انجام بدید. و مهمترین نکته‌ای که قراره توی این ویدیو بهتون بگم و نظرم راجع بهش در اختیارتون بذارم این هستش که آیا ما مجازیم برای مشتری‌هایی که میخوان باکس برید انجام بدن اما بدون ما اضافه اون بافت رو انجام بدیم یا نه، و آیا نتیجه اون چیزی که باید باشه هست یا خیر؟ پس انتهای ویدیو هم باش، چون این ویدیو پر از نکته طلاییه. خب اولین نکته‌ای که توی تمیزی باکس برید ما خیلی تأثیر زیادی داره اینه که شما باید بدونید سایز تقسیم بندی که دارید انجام میدید چیه. یعنی الان این سایزی که من انجام دادم مکزیکیه یا برزیلیه. همونطوری که میبینید تقسیم بندی من تقسیم بندی نسبتاً بزرگیه، پس من الان دارم تقسیم بندی مکزیکی رو میبافم. خب پس چون تقسیم بندی من مکزیکیه، باید حجم موهای الیاف من هم متناسب با این سایز تقسیم بندیم زیاد باشه. پس اولین و مهمترین نکته تو تمیزی و بافت‌های باکس برید یا برزیلی مکزیکی همینه که شما متناسب با سایز تقسیم بندیتون موهای الیاف رو بردارید. خیلی از همکارا یا خیلی از هنرجوها وقتی میبینم بافتشون با اون تمیزی در نمیاد، دلیلش اینه که اومدن این تقسیم بندی رو بزرگ جدا کردن. خب حالا یا تایمش رو نداشتن که ریز انجام بدن و یا مشتری نمیخواسته که تعداد شاخه هاش زیاد بشه. درست. و اومدن حالا موهای الیافشون رو کم برداشتن حجم موهای الیاف در مقابل سایز تقسیم بندیتون باعث میشه که شما نتونید موهای مشتری رو ببرید زیر موهای الیاف. پس در نتیجه این باعث میشه که کامل اون موها بیرون میزنه. یه نکته مهم دیگه اینه که خیلی از دخترها میگن ما میتونیم ژل واکس بزنیم. نه، من پیشنهاد نمیدم ژل واکس و یا هیچ ماده دیگه‌ای به مو بزنید، حتی اسپری آب. ببینید شما زمانی که اسپری آب به مو میزنید اون خورده موها رو به طور موقت میخوابونید و شروع میکنید به زدن بافت. شاید خیلی جاها ریز موهای مشتری بیرون بزنه، اما چون شما موها رو خیس کردید یا نمدار کردید اون لحظه متوجهش نمیشید و وقتی بافتش تموم میشه و اون موها خشک میشه، مثلا شما رسیدید جلوی سر، برمیگردید عقب سر، میبینید که وای تمام موها بیرون زده. دلیلش اینه که شما اون لحظه اومدید موها رو نمدار کردید، بافت زدید و متوجه این قضیه نشدید که این موها بعد از خشک شدن ممکنه که بیرون بزنه. پس پیشنهاد من این هستش که همینطوری خشک و نهایتا اگر نمیتونید سر بندازید و توی سر انداختن یک مقدار دستتون حالا کنده و یا اینکه هنوز مبتدی هستید و موهاتون سر میخوره، میتونید ابتدا این کارو یک مقدار نمدار کنید، بافتتون رو سر بندازید، ساقه مو رو به هیچ وجه بهش دست نزنید، بافتتون رو بزنید که خشک باشه و بتونید همون موقع کاورش کنید. خب حالا بریم که با هم یک شاخه رو بافت بزنیم تا انتها و ببینیم که چجوری باید این تمیزکاری رو انجام بدیم. ببینید الان موهای من خط کات رو داره، خب ولی برای اینکه شما ببینید که من به موهایی که کاملا یک خط کات عمیق و پرحجم داره کار میکنم، میام ببینید یک مقدار از نوک موهام رو قیچی میکنم که حالا میدونم تو دوربین هم مشخص باشه. ببینید قیچی کردم. چرا؟ چون میخوام یه خط کات خیلی زیاد و پرحجم داشته باشم و ببینیم که من این خط کات رو چجوری زیر موهای الیاف کاور میکنم. پس اگر موهای مشتریتون هم خط کات داشت، بدونید که باید چی کار بکنید و چجوری خط کات رو برطرف. قبل از بافت حتما موهاتون رو خوب بریز کشی بکنید که گره یا خورده مو نداشته باشه. فرقی نمیکنه با کدوم گره. من قبلا گره ها رو بهتون آموزش دادم برای سر انداختن، ویدیوش رو اینجا میذارم. از گره هایی که مخصوص مکزیکی هست بهتره اینجا استفاده کنید. گره های برزیلی هم که مخصوص برزیلیه، حالا من یه شاخه برزیلی هم حتما میذارم و بهتون توضیحش رو میدم. اما الان میخوام با گره هیدن بافتم رو سر بندازم که خب قبلا میگم بهتون آموزش دادم دیگه، تایمم رو بر آموزش گره شنی نمیذارم. موهای مشتری رو هم آماده سر انداختن میکنم تو قسمت مساوی و شروع میکنم به زدن بافتم.
دقت کنید یکی از نکته‌های مهم توی تمیزی خصوصا بافت‌های مکزیکی و جامبو که یک مقدار این دسته هامون پهن‌تر و بزرگتره اینه که شما کاملا بافتتون وسط تقسیم بندی قرار بگیره، یعنی به سمت چپ راست پایین یا بالا مایل نشه. این خیلی مهمه. نکته بعدی جابجایی. اگر حجم دسته هاتون با هم برابره میتونید اصلا جابجایی هم انجام ندید، ایرادی نداره. اما اگر حجم دسته هاتون برابر نیست میتونید همین ابتدای کار یک مقدار جابجایی داشته باشید. یه مقدار از این دسته‌تون که موهای الیاف بیشتری داره بدید به اون دسته هایی که موهای الیافشون یک مقدار حالا کمتره. حالا شاید اینجا براتون سوال پیش بیاد که من الان حجم دسته‌هام برابره، مشکلی با حجم دسته‌ها ندارم، اما ببینید حجم موهای مشتری نسبت به موهای الیاف یک مقدار خب زیاده، خط کات هم که دارم. چیکار کنم که وقتی به پایین ها میرسم یا حتی همین جاها موهای مشتری خوب کاور شه؟ ببینید شما یک مقدار از این موهای مشتری جدا کنید، یک مقدار هم از موهای اون الیاف یکی از دسته هاتون، این دوتا رو با هم جابجا کنید. در اصل شما حجمی از مو جابجا نکردید، فقط بین دسته های کوچولو جابجایی انجام دادید که بتونید موهای مشتری رو راحت‌تر هیدن کنید و توی اون 3 تا دسته به نوعی پخشش بکنید. سعی کنید دخترها زمانی که همین بالای مو هستید و حجم موهاتون زیاده اون حالا برابری دسته ها رو به سرانجام برسونید که دیگه وقتی به پایین بافت میرسید و حجم دسته هاتون کم میشه یک مقدار جابجایی کردن شاید براتون سخت‌تر شه. یعنی شما با یک کوچولو جابجایی ممکنه که بافتتون پیچ بخوره. پس سعی کنید که این جابجایی ها رو زمانی انجام بدید که حجم دسته هاتون زیاده. ببینید حالا من دیگه انجام میدم تا پایین. ببینید دختران من تقریبا به انتهای موهای مشتریم رسیدم. ببینید این نوع موهای مشتریمه. اینجا از همه جا مهمتره، خصوصا وقتی موهای مشتری من خط کات داره. خیلی باید با دقت اینجا شما موهای الیاف رو بیارید روی موهای مشتری که به هیچ وجه موهاش مشخص نشه. وقتی هم که موهای مشتریتون تموم میشه کارتون فوق‌العاده راحت و بی درد سری، چون دیگه شما اصلا موهای مشتری رو ندارید و با همین موها بافت ستاییتون رو انجام میدید تا پایین. و بذارید بافت رو بهتون نشون بدم. نگاه کنید دخترها کاملا هیدنه با حجم برابر. حالا این پایین که میگم اهمیتی نداره چون اصلا موهای مشتری نداره، اما این قسمت بالای بافت منه و ببینید چقدر تمیز زده میشه. الان موهایی که من برای این حجم از موهای حالا سرمان کردم برداشتم حدود 15 گرم بود. برای هر دسته میتونید شما 15 گرم بردارید و این برجستگی رو با توجه به اون حجم موهای مشتری به من داد. حالا من میخوام دقیقاً کنار همین تقسیم بندی این تقسیم بندی از برزیلی براتون جدا بکنم و برزیلی من تقریباً میشه گفت نصف این تقسیم بندی ببینید یه تقسیم بندی ریز که برای برزیلی جدا کردم. خطوط هم صاف میکنم. ببینید پس شما اگر بخواید برزیلی بزنید این تقسیم بندی من حدود 62 تا بود. اگر بخواید یه برزیلی خوب بزنید حدود 100-120 تا تقسیم بندی تو میشه. پس یعنی شما تقسیم بندی که برای مکزیکی جدا میکنید رو باید نصفش رو برای برزیلی جدا بکنید و نمیتونید شما روی تقسیم بندی بزرگ بیاید با حجم موهای کم یا بافت تمیز و عالی داشته باشید. خب ببینید الان من حجم موهای الیافم رو کم کردم، یعنی من اینجا اگر 15 گرم موهای الیاف داشتم اینجا حدود 5 گرم موهای الیاف دارم، 1/3 موهای الیاف برداشتم چون این بافت ظریف‌تره و قاعدتاً حجم موهای الیافش هم کمتره. من از سر انداختن برزیلی میخوام الان استفاده کنم. میام موهای الیاف رو دور موهای مشتری قلاب میندازم و شروع میکنم به زدن بافت. این روش رو من باز قبلا بهتون آموزشش رو دادم. حالا ببینید اینجا من یکی از دسته هام اینو بهتون بگم، ببینید کامل موهای مشتریه. خب اینجوری که نمیشه. میام چه کار میکنم؟ همین اول کار یا حالا بعد از چند تا گره که فاصله گرفتم یه مقدار از موهای الیاف رو با یه مقدار از موهای مشتری جابجا میکنم و بافتم رو ادامه میدم. بافت من قرار نیست کامل هیدن بشه و یه مقدار از موهای مشتری قاعدتاً مشخصه.
و این یه چیز طبیعیه. حالا میام با این یکی دسته دوباره یه مقدار از موهای الیافو میدم بهش، یه مقدار از موهای مشتری میدم بهش، یه مقدار از موهای الیافو ازش میگیرم. چرا این کار رو انجام میدم دخترا؟ ببینید این کار کمک میکنه اون حجم موهای مشتری توی بافت من پخش بشه. ببینید دیگه به اینجاها که رسیدم حجم موهای الیافم کامل، حجم موهای مشتریم ببخشید کامل پخش شده تو دسته هام و اصلا من خیلی راحت دارم بافتم و میزنم و کارم هم خیلی خوب داره هیدن میشه. ببینید اینجاها من هنوز موهای مشتری رو دارم تو دستم. میبینید یعنی موهای مشتریم هنوز تموم نشده دخترا، ولی بافتم با همون حجم کم هم کاملا هیدن شد و تمیز زده شد. ببینید یه موهایی که از اینجاها دیگه بیرون میزنه رو شما خیلی راحت میتونید با نخچین بزنید، ولی موهای مشتری نه. حالا موهای مشتری رو چیکار کنیم؟ اگه بافتمون رو زدیم و دیدیم که موهاش بیرون زده است، میتونید به کمک قلاب اون موها رو بکشید ببرید داخل. حالا قلاب متوسط یا ریز آفرو فرقی نمیکنه، اون موها رو بکشید ببرید داخل بافت تا جایی که میتونید. ببینید این نوع سر انداختن منه که خب تا اینجاها کارم هیدن نیست و این کاملا طبیعیه. و ببینید حالا هر چقدر که من به سمت پایین میام اینجاها شما موهای مشتری رو دارید اما کارم هیدنه. پس به همین راحتی حتی با حجم کم هم من میتونم هیدن بزنم. خب این از هر دو سایزش و همونطور که ببینید هر دو سایز عالی هیدن شد. حالا من در ادامه ویدیو همراه هم باشید توضیحی راجع به این بافت های بدون مو اضافه، باکس برید های به اصطلاح بدون مو اضافه که الان خیلی ها دارن میرن سراغش، یه توضیح بهتون بدم و باهاتون خداحافظی کنم. شما میخواید برای مشتریتون بافت باکس برید انجام بدید بدون مو اضافه. شما اگر بیاید این تقسیم بندی رو بزرگ بردارید که یک مقدار حجم موهایی که میبافید زیاد باشه، باز هم نسبت به اون سایز تقسیم بندی مثلا یه همچین تقسیم بندی رو من جدا میکنم و میخوام روی این تقسیم بندی من یک باکس برید انجام بدم. شما نگاه کنید چقدر این بد حالت میشه. من کامل بذارید انجام بدم که ببینید. اصلا شما حجم بافت تازه این یک سرمانکنه با حالا من همینجوری فقط دارم میزنم کلی هم خورده مو اومد تو بافتم. ببینید این یه سرمانکن با حجم موی زیاده، یعنی موهاش ویو شده هم هست و یه حجم موی نسبتا زیادی نسبت به سر انسان داره. یعنی سر انسان شاید توی همچین تقسیم بندی 1 سانت و نیم تقریبا باشه، 1 سانت و نیم در 1 سانت و نیم حجم کمتری رو بهتون بده برای بافت. ولی نگاه کنید دخترها یه همچین چیزی دارید. اصلا یه چیزیه که خیلی غیر عادی و غیر طبیعیه. حالا شما میگید من میام این تقسیم بندی رو ریستر میکنم که کارم به نوعی قشنگ‌تر بشه. خب شما این تقسیم بندی رو ریستر کنید باز هم این بافت ریستر میشه. یعنی همینه کارتون. اصلا بهتون پیشنهاد نمیدم این کار انجام بدید. فقط چه زمانی میتونید این کار انجام بدید؟ زمانی که مشتری میگه من میخوام امروز بزنم و با حرارت به موهام حرارت بدم یا بذارم خودش خشک بشه حالت بگیره و فردا بازش کنم و فقط میخوام از اون حالت فرش استفاده کنم. شما میتونید این کار رو حتی با دسته های بیشتری انجام بدید که فرش جذاب‌تر و درست‌تر بشه. به هیچ وجه باکس برید برای مشتری انجام نمیدید که بخواد این مشتری اینو نگه داره رو سرش، چون اصلا من کاری به اون مشتری ندارم. کار خودتون میره زیر سوال. حتما حتی اگر شده مشتریتون بگید مقدار خیلی کمی از موهای الیاف رو تهیه بکنه، حتی 2 بسته، شما با همون 2 بسته یه همچین بافتی رو براش بزنید. حالا اگه همرنگ هم باشه که اصلا مشخص نمیشه موهاش و کارش خیلی بهتر میشه. بهتر از این حالته که همچین شکلی و جلوه‌ای داشته باشه و شما زمانتون رو بذارید اما نتیجه کاری همچین چیزی مثل دم موش بشه پشت سرش. پس این نکته هم خیلی حواستون باشه. برای مشتری هاتون کاری رو انجام بدید که خدمات شما زیر سوال نره. و اینکه به این بافت ما برزیلی مکزیکی یا باکس برید نمیگیم. این یه بافت 40 کیسه ساده قدیمیه که شما باز همونطوری که بهتون میگم بهتر با حجم زیاد انجام بدید که باز کنه و فرهای قشنگی رو حداقل بتونه تجربه بکنه، نه اینکه به عنوان یه باکس برید این رو مثلا بخواد 2 ماه 3 ماه روی سرش نگه داره. خب امیدوارم که این ویدیو رو هم دوست داشته باشین. سعی کردم تمام توضیحاتی که مربوط به تمیزی یک باکس برید خوب و عالی بهتون بگم
و امیدوارم که ازش استفاده بکنید. حتما توی ویدیوهای بعدی همراه هم باشید چون قراره کل سر رو من براتون بوفت مکزیکی بزنم و اونجا روش‌های شلاقی کردن و یک سری از روش‌های تمیزکاری رو هم توی اون ویدیو بهتون به طور کامل آموزش بدم که دیگه بدونید بعد از پایان کار باید برای مشتریتون چه کاری انجام بدید. ممنون که تا انتهای ویدیو همراه هم بودید. مرسی از نگاه زیباتون.